پاسخ به اقدامات و ددمنشانه عوامل مزدور استکبار جهانی و در پاسداشت خون شهیدان 12 رمضان کلیه یگانهای موشکی استقرار یافته آماده اجرای آتش موشکی باشند. 5 4 3 2 1 الله اکبر. قررش موشک‌های نقطه زن سپاهیان اسلام است که بر سر فرماندهان تروریست‌های تکفیری در استان دیر و زور سوریه فرود می‌آید. سپاه اعلام کرد جواب ترقه‌بازی موشک است. دشمن هوشیار باشد. اگر به شرارت ادامه بدن نتیجه پرهزینه‌ای در انتظارشون خواهد بود. این تصاویر ناب دل یک ایران مرد و زن، قلب غیور مردان مدافع حرم، فکر خانواده های شهدا و خانواده های شهدای ترور را شاد کرد که سیلی سپاهیان این سرزمین به تکفیری ها و تروریست ها محکمتر از آن است که در ذهن بگنجد. در اطراف دیر و زور پایگاه های کنترل فرماندهی، مراکز ساخت و تولید خودروهای انتحاری و مراکز تجمع اونها توسط موشک‌های میانبرد مورد هدف قرار گرفت. بیگانگان و نوچه‌هایشان ایران را با هیچ جای دنیا مقایسه نکنند. اینجا بیشه شیران است. دشمنان ما باید بدونن تهران لندن و پاریس نیست. این یک کار کوچیکی بود انجام شد. اگر دست از پا خطا بکنن ضربات مهلکتر بر سر اونها انشالله فرود خواهد اومد. این فقط 6 موشک میانبرد زمین به زمین سپاه بود، آن هم در جواب عملیات کور و بزدلانه تروریست ها در مجلس و حرم امام خمینی. موشک ها از ایران شلیک شد، بر فراز عراق عبور کرد، در سوریه فرود اومد و توسط هواپیماهای بدون سرنشینی که از اطراف دمشق به پرواز در آمده بود بر فراز دیر و زور اصابت‌ها رو همزمان برای ما اینجا مخابره کرد. تمام موشک‌ها اصابت‌ها درست بود؟ دقیقاً. تنها ساعتی از فرمان نگذشت که موشک‌ها در محل پرتاب مستقر شدند. پهنه‌ای از سرزمین غیور مردان کرد، کرمانشاه و کردستان. اشراف اطلاعاتی از مخفیگاه‌های فرماندهان تروریست‌ها آنقدر بالاست که به سرعت مراکز تصمیمگیری تکفیری‌ها در اختیار سکوهای پرتاب موشک قرار گرفت. همکنون دیر و زور یکی از پایگاه‌های اصلی تروریست‌ها در خاک سوریه است. شناسایی اینها، احاطه اطلاعاتی اینها خودش یه دنیا مسئله است. زدن این موشک‌ها از این فاصله 600 کیلومتری و نشوندن روی یک ساختمان کوچیک، این خودش پیامه. یعنی میفهمن که عیار ایرانی‌ها کجاست. موشک‌ها نقطه زنند. دقت در انهدام هدف شگرد آنهاست. سپاه پاسداران انقلاب اسلامی به تبعیت از فرمانده معظم کل قوا این عزم و اراده محکم برای دفاع از نظام رو کاملا داره و سر سوزنی هم عقب نمی‌نشینه. ایران را بشناس، سپاه را بشناس، نیروهای مسلح را بشناس. از این لحظه شوخی در کار نیست. جمهوری اسلامی مستحکم ایستاده است
و بدانید اونا نمیتوانند به ما سیلی بزنن، ما به اونها سیلی خواهیم زد. موشک‌های جدید و نقطه زن سپاه پاسداران انقلاب اسلامی نوش جان تروریست‌های تکفیری در استان دیرالزور. ایمان مرآتی، خبرگزاری صدا و سیما، استان کرمانشاه.